سرخط خبرها. چهارمین روز نشست صلح افغانستان در دوحه، مذاکرات رسمی میان طالبان و دولت امروز شروع می شود. با برپایی مراسمی به میزبانی کاخ سفید، روابط بحرین و امارات متحده عربی با اسرائیل امروز رسما برقرار می شود. ادامه واکنش ها به اعدام نوید افکاری، کشتیکار ملی ابوالفضل قدیانی در ایران می گوید مسئولیت با رهبر حکومت است. کمبود دارو در ایران، بالا گرفتن اعتراض خانواده های کودکان مبتلا به بیماری MPS. سلام و عصر بخیر. اولین دور مذاکرات صلح بین نمایندگان دولت افغانستان و گروه طالبان امروز در دوحه قطر شروع می شود. این مذاکرات بعد از 4 روز گفتگوهای مقدماتی درباره سازوکار مذاکرات شروع می شود. هنوز جزئیات مطالبات دو طرف و موارد مورد بحث روشن نیست، اما ارگ یا کاخ ریاست جمهوری یک بار دیگر تأکید کرده که ارزش‌ها و دستاوردهای 19 سال گذشته در این مذاکرات معامله نخواهد شد. دولت جمهوری اسلامی افغانستان متعهد به حفظ تمام دستاوردهایی که در 2 دهه اخیر به دست آمدن می باشد و در مذاکرات صلح هیچ نوع بحث روی حقوق اساسی شهروندان، تغییر در ارزش‌های دموکراسی و آزادی‌هایی را که قانون اساسی بر مردم ما داده است صورت نخواهد گرفت. دورانی وزیری بود، معاون سخنگوی ریاست جمهوری در کابل. نسرین نوا همکارم از همین شهر با ماست. نسرین، تازه ترین خبرها از دوحه چیه؟ مذاکرات صلح، مذاکرات مستقیم و رو در رو میان هیئت مذاکره کننده دولت افغانستان و طالبان قرار بود که 1.5 ساعت پیش در هتل شرق در دوحه قطر آغاز بشه، ولی منابع دولتی خبر دادن که این مذاکرات 1.5 ساعت با تاخیر مواجه شده و همین لحظه که ما صحبت میکنیم احتمال این که این مذاکرات شروع بشه زیاد هست، یا حداقل دقایقی بعد آنطور که منابع دولتی گفتن و برخی منابع از این که هر دو طرف اعضای هیئت مذاکره کننده به این هتل رسیدن خبر دادن. جزئیات در مورد اینکه قرار هست در مورد چی صحبت بشه خیلی زیاد نیست، ولی آنچه که منابع رسمی تایید کردن صحبت در مورد طرز العمل هایی است که گروه های تماس در 2 روز گذشته به تفاهم رسیده بودن و امروز قرار است در این مورد فیصله بشه، تصمیم بگیرن. بیشتر در مورد بایدها و نبایدهای مذاکرات هست، اینکه این مذاکرات چگونه باید انجام بشه، ولی آنچه مسلم هست این مذاکرات پشت درهای بسته دور از چشم رسانه‌ها انجام میشه، درست مثل مذاکراتی که طالبان با آمریکا داشتن و تقریبا 18 ماه طول کشید. نسرین خیلی ممنون از شما. نسرین نوا همکار من، خبرنگار ما در کابل، متشکرم. جعفر مهدوی دبیر کل حزب ملت افغانستان از کابل با ماست. آقای مهدوی، شما خبری دارید از اینکه این سازوکار مذاکرات چه هست در این مذاکرات؟ یقینا از بعد از افتتاح مذاکرات که روز شنبه با حضور مقامات و سخنرانی مقامات عالی رتبه تقریبا بیش از 20 کشور و سازمان‌های بین‌المللی برگزار شد، هر دو تیم گروهی تماس تشکیل دادن و گروهی تماس سر مکانیزم‌های فنی مذاکره، یعنی که مذاکره با چه کیفیتی آغاز شود، چطور ادامه پیدا بکنه، در صورت اختلاف آیا متوقف شود یا باز ادامه پیدا بکنه، جریان داشته. فکر میکنم تا حدود زیادی تفاهم صورت گرفته به ارتباط ابعاد فنی مذاکره، اما تا حال سر این موضوع هم اختلافات جدی وجود داره، سر بحث میزان صلاحیت تیم مذاکره کننده حکومت افغانستان در ارتباط با نقش تسهیل کننده ها یا حضور تسهیل کننده ها در اجلاس و برخی موضوعات دیگه مانع شده بود و شما میدانید که بنا بود که روز 2 شنبه حتی مذاکرات شروع شد و 3 شنبه افتاد و من فکر میکنم که هنوز مشکلات حل و فصل نشده
و تا یک سری مشکلات جدی وجود دارد تا زمانی که اینا بتوانند سر موضوعات مهم با اجندای مشخص و مورد توافق مذاکره را شروع بکنند، یک مقدار زمان ضرورت دارد و تا او زمان وجود دارد. این زمان مذاکرات طالبان و آمریکا 18 ماه طول کشید، مذاکرات طالبان و دولت چقدر قرار طول بکشه؟ خب اگر وارد موضوعات بسیار جزئی شود یقینا این ممکنه بسیار ماها را در بر بگیره، اما باور من است که یک رویکرد وجود دارد و اون رویکرد است که حتما دو تیم سر یک سلسله کلیات و توافق برسند. به عنوان مثال میتونه توافقی باشه که طالبان آتش بس را بپذیره و طرف حکومت افغانستان حکومت موقت را بپذیره، میشه که در این حد توقف کرد، تفاهم‌نامه صلح امضا شود، آتش بس شروع شود، حکومت موقت روی کار بیاره بیایه و در درون حکومت موقت با مشارکت طالبان و گروه های سیاسی افغانستان بحث سر جزئیات کیفیت نظام، تعدیل قانون اساسی و دیگر موضوعات در درون حکومت موقت میشه که سرش بحث کرد. آقای مهدوی، متشکر از شما. جعفر مهدوی، دبیر کل حزب ملت افغانستان از کابل با ما. متشکرم. چند خبر کوتاه داریم از ایران. رئیس دیوان عالی کشور در ایران گفته که رسیدگی به پرونده روح الله زم در این دیوان به سرانجام رسیده و رأی دیوان صادر شده، اما او اعلام نکرد رأی چیست. روح الله زم مدیر کانال تلگرامی آمد نیوز به اعدام محکوم شده بود و این حکم برای تایید به دیوان عالی ارجاع داده شده بود. روح الله زم در فرانسه اقامت داشت و پارسال بعد از سفرش به عراق سپاه پاسداران خبر بازداشت و انتقالش به ایران را اعلام کرد. آقای زم به افساد فی‌الارض، جاسوسی و نشر اکاذیب متهم است. اکثریت قضات دیوان عالی کشور رأی دادند که شهردار سابق تهران در کشتن همسرش مرتکب قتل عمد شده است. محمد علی نجفی به قتل میترا استاد در خرداد سال گذشته اعتراف کرد، اما اتهام قتل عمد را نپذیرفت و مدعی شد که اسلحه‌اش در حین درگیری با او تصادفاً شلیک شده. اگرچه آقای نجفی به قتل عمد متهم شده، اما چون خانواده خانم استاد گذشت کردن قصاص نخواهد شد. وزیر نفت ایران جریان صادرات نفت کشور را مویرگی توصیف کرده و گفته ایران دیگر به نام خودش نفت صادر نمی کند. بیژن نامدار زنگنه گفته که ایران برای دور زدن تحریم ها تلاش های زیادی کرده و از قرارگاه خاتم الانبیاء سپاه و نیروهای امنیتی خواسته برای صادرات نفت به این وزارتخانه کمک کند. آقای زنگنه درباره جزئیات مشارکت این نهاد در صادرات نفت توضیح نداده. در ماه‌های گذشته گزارش‌های متفاوتی درباره میزان فروش نفت ایران منتشر شده. بعضی از این گزارش‌ها از کاهش صدور نفت به کمتر از 100,000 بشکه در روز حکایت دارد. تا ساعتی دیگر در واشنگتن قرار است پیمان آشتی و دوستی میان بحرین و امارات متحده عربی با اسرائیل امضا شود. وزیران امور خارجه بحرین و امارات برای امضای این پیمان به واشنگتن رفتند و بنیامین نتانیاهو نخست وزیر اسرائیل هم از پریشب در پایتخت آمریکا به سر میبرد. آقای نتانیاهو را هیچ یک از اعضای دولتش همراهی نمی کنند که گفته می شود نشانه اعتراض مؤتلفان او در کابینه است که گفتگوهای پشت پرده برای پیمان بستن با امارات و بحرین از آنان پنهان نگه داشته شده بود. مرداد فرهمن گزارش می دهد. تظاهرات شبانه در بحرین در اعتراض به دوستی آل خلیفه با بنی اسرائیل. آل خلیفه از ترس همین هاست که به دامان اسرائیل پناه برده اند. کسانی که با وجود همه بگیر و ببندها به کوچه و خیابان ریخته خشم خود را ابراز می کنند. اکثریتی شیعه با پیوستگی ها و دلبستگی هایشان به ایران که خطری همیشگی برای بقای حکومت اقلیت سنی اند. بحرین می خواهد به جای اینکه ایران برایش خطرناک باشد، خود خطری برای ایران شود. کل شعب محمد جمعه.
میان اسرائیلی ها هم ناراضی هست. پریشب که بنیامین نتانیاهو برای بستن پیمان دوستی راهی واشنگتن بود، اینها در فرودگاه جمع شدند، علیهش شعار دادند. میگویند با عربهای اینجا صلح کن، نه با عربهای هزاران کیلومتر آنسوتر. دوستی با امارات و بحرین نه تنها ضامن صلح با فلسطینیان نیست، بلکه به عکس میتواند فلسطینیان را تندروتر و خشمگینتر کند. از دید بسیاری از فلسطینیان، امارات و بحرین خیانت کرده، پا روی حق آنان گذاشتند. چهل و سه سال پیش که مصر با اسرائیل صلح کرد و 26 سال پیش که اردن اسرائیل را به رسمیت شناخت، وضعیتشان با بحرین و امارات امروز فرق داشت. صلح کردند تا خاک خود را حفظ کنند. هیچ وقت هم با اسرائیل دوست نشدند. اما امارات و بحرین پیمان را امضا نکرده، لاف محبت با اسرائیل زدند. آنها از دوستی با اسرائیل چه به دست می آورند؟ این نخستین همکاری اقتصادی امارات با اسرائیل است. ساخت ویدیوی تبلیغات پیجامه‌های اسرائیلی در بیابان‌های دبی. امارات و بحرین ثروتمند برای ثروتمندتر شدن نیازی به اسرائیل نداشتند. اقتصاد اسرائیل هم با تجارت با امارات و بحرین رشد فوق‌العاده‌ای نمی‌کند. انگیزه امارات و بحرین یارگیری در برابر ایران است. آن هم یار قدرتمندی چون اسرائیل. اما برنده اصلی این بازی بنیامین نتانیاهو است که پیروزمندانه راهی واشنگتن شد. رفت تا نام خود را در تاریخ کشورش ثبت کند. مرتضی فرهمند، بی بی سی. منصور فرهنگ، استاد روابط بین الملل از نیویورک با ماست. آقای فرهنگ، روزی تاریخی است واقعا. بحرین و امارات توافق صلح امضا میکنند. خیلی متفاوت نیست از 40 سال پیش، 20 و چند سال پیش بین مصر و اردن با اسرائیل. آقای فرهنگ، صدای منو میشنوید؟ آقای فرهنگ صدای منو میشنوید؟ نه، متاسفانه ارتباط ما برقرار نیست. اگرچه ارتباط تصویری هست، ارتباط صوتی نیست، صدای من رو نمیشنیدن. برمیگردیم به آقای فرهنگ اگه بتونیم این ارتباط رو برقرار کنیم. نگاهی دوباره داریم به مهمترین عناوین خبری این برنامه. مذاکرات رسمی صلح میان طالبان و دولت افغانستان تا ساعتی دیگر در دوحه شروع می شود. با برپایی مراسمی به میزبانی کاخ سفید، روابط بحرین و امارات متحده عربی با اسرائیل امروز رسما برقرار می شود. در ادامه این برنامه، خانواده های کودکان مبتلا به بیماری های خاص در ایران یک بار دیگر به کمبود دارو اعتراض کردند. ارتباط ما با منصور فرهنگ، استاد روابط بین الملل از نیویورک برقرار شده. برمیگردیم به مطلب مربوط به امضای توافق صلح بین امارات و و بحرین و اسرائیل از طرف دیگه. آقای فرهنگ، خیلی ممنون از اینکه با ما هستید. میخواستم بپرسم واکنش شما چیه به مراسمی که امروز قراره در کاخ سفید برگزار بشه و امضای این توافقها؟ تا انقلاب ایران، بحران یا چالش اصلی خاورمیانه مسئله فلسطین بود، حقوق فلسطینیان و تقابلی که با دولت اسرائیل داشتند. در 40 سال گذشته تبلیغات ایران و رفتار ایران در منطقه مسئله فلسطین رو به کلی حاشیه نشین کرده و بحران اصلی رو، خطر
ایران جلوه داده، یعنی پیامد ناخواسته رژیم ایران بوده. این برنامه‌ای که امروز قرار در کاخ سفید انجام بشه که اسمش صلح هست، هیچ ارتباطی با صلح نداره، ولی نتیجه این تغییر معادلات قدرت در منطقه و دشمن شدن ایران برای عرب و مردم اسرائیل که آمریکا و اسرائیل و کشورهای عربی ازش بهره مند میشن. ایران و فلسطینی‌ها به حاشیه رانده شدن. به طور مسلم ایران تبلیغاتش رو ادامه میده، ولی واقعیت اینه که این برای نتانیاهو میتونه استفاده ابزاری داشته باشه در مشکلات حقوقی که در اسرائیل داره و یا انتخابات آینده. ترامپ در اینجا سعی میکنه که ازش استفاده بکنه در انتخابات، اگرچه سنجش افکار نشون میده که بیش از 70% از یهودیان آمریکا با او مخالفند. و به طور کلی برای اسلحه فروشان دنیا هم یک دستاورد، هر چقدر که ایران به عنوان خطری برای کشورهای عربی مطرح باشه که تبلیغاتش این بینش رو به اعراب میده، بازار اسلحه رواج پیدا میکنه و دنیا ازش بهره مند میشه. بنابراین این مسئله نه تنها برای رفاه و امنیت و حیثیت ایران، یعنی منافع ملی ایران منفی بوده، بلکه به نظر من حتی چالشی برای خود رژیم هم شده که دیر یا زود چاره‌ای جز برخورد با اون رو نداره. دیدم که یکی از مقام‌های بحرین گفته بود که این تهدید ایران بود که ما را به سوی این توافق به اصطلاح سوق داد. اولا از این فقط این توافق نبوده، الان سالهاست که بین بحرین، بین عربستان سعودی، بین تمام کشورهای عربی خلیج فارس و اسرائیل یک روابط تنگاتنگ امنیتی، نظامی و حتی تا حدود تجارتی و خصوصا امنیتی وجود داره. بنابراین این به اصطلاح مالی خولیای صدور انقلاب ایران در ایران واقعا دستاوردی که داشته با این واقعیت، همونطور که روسیه و چین و کوبا دست برداشتن گفتن انقلاب کالا نیست که صادر بشه و سیاست خارجی خودشون رو بر مبنای منافع ملی بیان کردن، ایران هنوز بر مبنای به اصطلاح گفته ها و موضع خمینی که میخواد بره قدس رو بگیره توی اون خط تبلیغات میکنه و بینشی رو که به اعراب میده. نتیجه اون فاجعه‌ای برای اقتصاد ایران شده و شکست سیاسی ایران در معادلات منطقه. آقای فرهنگ خیلی ممنون از شما. منصور فرهنگ استاد روابط بین الملل از نیویورک با ما بود. واکنش‌ها به اعدام نوید افکاری ادامه دارد. ابوالفضل قدیانی از اعضای ارشد سازمان مجاهدین انقلاب اسلامی، اعدام او را ورق سیاه دیگری در پرونده رهبر جمهوری اسلامی خوانده. او در یادداشتی اعدام آقای افکاری را جنایتی مسلم دانسته. نوید افکاری کشتیگیر 27 ساله بدون اطلاع وکیل و خانواده‌اش اعدام شد و اعدام او واکنش‌های گسترده جهانی را برانگیخت. جمعی از وکلای دادگستری ایران هم اعدام نوید افکاری را محکوم کردند و آن را خلاف موازین حقوقی، شرعی و عدالت قضایی دانستند. این وکلا گفتند که آخرین تماس نوید افکاری از زندان شایبه شکنجه او را پیش از اعدام تقویت می کند. مهرانگیز کار، وکیل و فعال حقوق بشر از تورنتو با ماست. خانم کار خیلی ممنون از اینکه تشریف آوردید صحبت کنید با ما. میخواستم بپرسم از واکنش شما. اینجا آقای قدیانی داشتیم همین الان خبر که دارن میگن که این ورق سیاه دیگری است در پرونده رهبر جمهوری اسلامی ایران. بله همینطوره، برای اینکه این نظام قضایی اساساً زیر مجموعه دفتر شخص آقای خامنه ایست و همه زیر فرمان ایشون هستند و اگر قرار بود که ایشون منافع ملی کشور رو و حقوق شهروندان کشور رو توجه داشته باشن بهش، خب این همه سر و صدا و پرسش حقوقی که مطرح شد در سطح جهان در چند روز پیش از قتل
این جوان باید بالاخره ایشون رو یک کمی حساس کرده بود و ایشون رو متوجه میکرد که نباید شتابی در کار باشه و باید اگر شکنجه ای شده اون رو محرز کنند و شکنجهگر رو در مزان اتهام قرار بدن، در حالی که آقای خامنه ای داره همواره برعکس حقوق مردم عمل میکنه. یعنی اون چه که مورد توجه ایشون نیست حقوق مردمه و اون چه که مورد توجه ایشون هست در عمل داریم ما ببینیم حقوق سرکوبگران و شکنجهگرانه. خب البته به نظر من آقای قدیانی به درستی این داوری رو کردن، شخص آقای رئیسی منصوب آقای خامنه ایه و همه اینهایی که انواع شکنجه ها رو نسبت به متهمین به کار میبرن منصوبین آقای رئیسی هستن و آقای رئیسی پیشینه مشخصی داره، چگونه میتونه که در مقام ریاست قوه قضاییه عدالت گستر باشه در شرایطی که در اون قتل های میلیونی مشارکت مسلم داشته؟ اعدام آقای افکاری در داخل و در خارج واکنش های تند و گسترده ای داشته، چه در داخل همونجوری که گفتیم الان صحبت از وکلای دادگستری است و در خارج سازمان ملل، گزارشگران ویژه سازمان ملل دیروز اعلامیه دادن 5 تاشون در این مورد. چقدر هزینه داشته این اعدام برای حکومت ایران؟ بسیار زیاد، ولی حکومت ایران مدت هاست که اساساً به نظرش میاد این هزینه ها براش درآمده و مثلا لجبازی کردن با این همه سازمان های حقوق بشری جهان، حالا ما ایران تنها رو نمیگیم، یا حتی برخی دولت ها قرار نیست که یه حکومتی با شهروندانش از در جنگ در بیاد فقط برای اینکه به دنیا بخواد ثابت بکنه که من حرف هیچ کس رو گوش نمیدم. این همه محکومیت از طرف مجمع عمومی سازمان ملل متحد در کارنامه سیاه جمهوری اسلامی هست. گزارشگر ویژه داره جمهوری اسلامی برای حقوق بشر، گزارشگر ویژه رو راه نمیده به اون کشور. همین که راه نمیده به اون کشور معناش که در زندانهاش اون خبرهایی هست که ما گاهی تازه ازش با خبر میشیم. مهرانگیز کار، خیلی ممنون از شما. مهرانگیز کار از تورنتو با ما بود. متشکرم. خانواده گروهی از کودکان مبتلا به MPS در اعتراض به کمبود داروی این بیماری برای چندمین بار مقابل سازمان غذا و دارو در تهران تجمع کردند. این بیماران ماهاست که دسترسی به دارو نداشتند. مقام های سازمان غذا و دارو میگویند که تحریم و مشکل تامین ارز دلیل عمده کمبود داروی مورد نیاز است. MPS یک بیماری نادر ژنتیکی متابولیکی است و استفاده نکردن از دارو برای مبتلایان به اون خطرناکه. فرنوش امیرشاهی و جزئیات بیشتر. فریادهای مادری مستعصل مقابل سازمان غذا و دارو در تهران در اعتراض به نایاب بودن داروی بیماری MPS، دارویی که نفس بیماران به مصرف مداوم آن بند است. توی 6 ماه 8 تا بچه بیشب یه دونه. خانواده این بیماران برای چندمین بار در سالهای گذشته تجمع کردند. MPS بیماری نادر ژنتیکی است که می تواند تمام بدن را تحت تأثیر قرار دهد. برای درمان آن، آنزیمی که این بیماران کم دارند به فاصله های کوتاهی باید به آنها تزریق شود. اما حالا ماه هاست که این بیماران از دسترسی به دارو محروم بودند. تیم الان وارد 16 سال شده، یعنی تو این 16 سال فقط 2 ماه آنزیم گرفته. پسر من حدود 6 سال دارو بهش دادن، حالا حدود 2 سال داروشو قطع کردن. دارو در لیست تحریم نیست، اما ایران برای واردات آن دچار مشکل است. با برگشتن تحریم‌های آمریکا، بسیاری از شرکت‌ها و بانک‌ها از دردسرهای معامله با ایران هراس دارند. عرض کره جنوبی گفتیم آقا ما اولویت یک اون دارو MPS. کره جنوبی میگه آقا من بهش گفتم، نه اینکه میگه من فقط تولیدات خودم حاضرم از این 10 میلیارد 9 میلیارد ارزی که دارید بدم. یعنی اگر من فقط این دارو تو کره جنوبی تولید میشد، به خدا قسم اولین دارویی که میوردیم این همین دارو MPS.
با این حال مشکل تنها تحریم و کمبود ارز نیست. دولت بودجه بیماری‌های خاص را در سال 98 بیش از 80 میلیارد تومان نسبت به سال قبل کاهش داد. مسئولان این بار هم قول دادند که مشکل بیماران MPS را حل کنند. اما بیماران و خانواده های آنها خیلی خوشبین نیستند. خواستم بگم خواهشن دارومونو بدیم. اگه دارو ندیم نمیتونیم زنده بمونیم و اگه دارو بگیریم میتونیم زندگی کنیم. درخواست دسترسی به دارو به جان این بیماران بنده است، ولی هنوز این مشکل حل نشده است. فرنوش امیرشاهی، بی بی سی. دو خبر کوتاه داریم از افغانستان. نمایندگی دائمی افغانستان در سازمان ملل میگوید که این کشور برای اولین بار عضو کمیسیون مقام زن در این سازمان شده. افغانستان از سال 2021 تا 2025 میلادی عضو این کمیسیون خواهد بود. کمیسیون مقام زن سازمان ملل نهادی وابسته به شورای اقتصادی و اجتماعی ملل متحد است که با هدف برابری جنسیتی و توانمندسازی زنان ایجاد شد. حاجی محمد اکبر معروف به بابای زعفران افغانستان درگذشت. اولین کسانی بود که کشت زعفران را در افغانستان ترویج کرد. ریاست جمهوری افغانستان و اداره زراعت ولایت هرات مرگ محمد اکبر را یک ضایعه نامیدند. هرات در تولید زعفران در افغانستان مقام اول را دارد. بر اثر واژگون شدن یک قایق حامل مهاجران در دریای مدیترانه، دو نفر غرق و 20 نفر مفقود شدند. سخنگوی آژانس پناهندگان سازمان ملل میگوید این حادثه زمانی اتفاق افتاد که گارد ساحلی لیبی جلوی 3 قایق را گرفت. 45 سرنشین این قایق‌ها به سواحل برگردانده شدند. همه پناهجویان مرد و بیشتر آنها اهل مصر و مراکش بودند. در ماه اوت هم 45 پناهجو در حادثه مشابهی کشته شدند. و تازه ترین خبرها رو میتونید در وبسایت ما ببینید، bbcpersian.com. برنامه تلویزیون و رادیو رو هم میتونید در سایت بی بی سی فارسی ببینید. اطلاعات مربوط به برنامه تلویزیون فارسی بی بی سی و ساعت پخش رو هم میتونید از طریق ما به دست بیارید. این بود این بخش خبری. ممنون از همراهی شما. We'll be right back.